با عرض درود به شما بینندگان محترم، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب باعث افتخاره که به حضور شما عزیزان اعلام کنم که الان حدود 12 روز از کارزار 10,000 قدم در روز میگذره و خوشبختانه هزاران نفر از مردم عزیز ما در سراسر کشور، مخصوصا در کشور عزیزمون ایران، روزی در حد توان یا تا 10,000 قدم گام های استوار برای ارتقای سلامتی جامعه و خودشون برمی‌دارن که واقعا جای خوشبختی داره. همونجوری که در برنامه قبلی هم گفتن دوستان، فواید پیاده‌روی خیلی زیاده و شما عزیزان بایستی تا جایی که میتونید برنامه ریزی برای ارتقای زندگی و سلامت و طوری داشته باشین که لااقل پیاده‌روی که یک تمرین و ورزش خیلی ساده و سیف و بدون هیچ عوارض جانبی هست و هر روز انجام بدین در کنار سایر مسائل سلامتی. خب در این برنامه با حضور 2 مهمان عزیز در رابطه با این مسائل روز ایران صحبت میکنیم. همونجوری که میدونیم کشورمون متاسفانه دچار شرایط خیلی سخت روحی و اقتصادی و سیاسی هست و از یک طرف مسئولین بیخرد ما و از یک طرف شرایط سیاسی دنیا طوری شده که مردم ما در این وسط بیشترین رنج میبرند. ولی خب همینجوری که میدونیم تا موقعی که این حکومت بر سر قدرت بمونه این رنج و درد مردم ما تمام نمیشه و بایستی همینجوری عذاب بکشن همه. یکی از مسائلی که این روزها در رابطه با آن خیلی بحث مختلف شده اعتصابات کامیونداران عزیز هست که تقریبا وارد 12مین روزش الان شدیم و این افتخار بزرگیه واقعا. کامیونداران نه تنها همه مردم واقعا سورپرایز کردن بلکه باعث شدن یک جرقه خیلی بزرگی در بین مردم ایجاد بشه و همجوری که شاهد بودیم در بیشتر از 160 شهر و استان کشور کامیونداران عزیز با حمایت مردم به این اعتصابات پیوستن و تأثیرات خیلی زیادی این اعتصابات در کشور ما داشته که در این برنامه با توصیه ها و راهنمایی های دکتر رضا سعیدی و دکتر شکوه امیری به این مسئله میپردازیم و امیدواریم که به مسائل مختلف این اعتصابات و تأثیرات آن روی سلامت شما عزیزان نگاهی بکنیم. خب دکتر سعیدی خیلی خوش اومدین. من دیگه بینندگان شما را در برنامه ما زیاد دیدن. بفرمایید نظرتون در رابطه با این اعتصابات کامیونداران و تأثیراتش روی زندگی و آینده و شرایط فعلی کشورمون چی هست؟ درود بر شما جناب محمدزاده گرامی. من درود میفرستم بر تمام بینندگان شما که در سراسر پهنه گیتی این برنامه رو میبینن. ما همونجور که شما گفتین شاهد بودیم که 12 روزی که کامیوندارا اعتصاب کردن. از اون ور ما اعتصابات دیگری رو هم به صورت پراکنده در کشورمون میبینیم. به عنوان مثال معلمان میبینیم اعتراض میکنن، اعتصاب میکنن، بازنشستگان همینطور، یا در سال گذشته ما یک اعتصاب طولانی مدت پرستاران رو داشتیم. ولی این اعتصابات بیشتر مسائل صنفی هست تا مسائل ملی و به صورت یک جزایر پراکنده هست. لازمه که این اعتصابات به صورت گسترده با یک برنامه‌ریزی خاصی انجام بشه که تا بتونه اون اثر خودش رو داشته باشه. ولی این اعتصابات پراکنده متاسفانه من فکر نمی کنم در دراز مدت بتونه اثرات زیاد داشته باشه، مگر اینکه ما بتونیم اون سازماندهی و برنامه ریزی رو درست بکنیم که این اعتصابات گسترده تر بشه و علاوه بر مطالبات صنفی مطالبات ملی رو هم شامل بشه. درود بر شما. حتما به این موضوع سازماندهی این اعتصابات برمیگردیم. خب دکتر شکوه امیری خیلی خوش اومدیم به برنامه زنگ سلامت. نظر شما رو در رابطه با این اعتصابات کامیونداران و شرایط فعلی ایران بشنویم. با درود فراوان به شما و هموطنان عزیزم هر جای دنیا که هستن، خدمتتون عرض کنم که مسئله اصلی اعتصاب یعنی اعتراض موقعی به وجود میاد که اشکالی وجود داشته باشه. وقتی اشکال وجود نداره اعتصابی یا اعتراضی وجود نداره. بنابراین اون چیزی که ما الان میبینیم زائیده مسائلی است که در 46 سال گذشته برای ملت ایران اتفاق افتاده. هر چندگاهی گروهی اومدن به اصطلاح به عنوان اعتراض
حرف خودشون رو به حکومت بزنن، ولی حکومت همونطور که حالا دیدیم هیچ وقت راه حلی برای این افراد به وجود نیاورده که حل کنه مسئلهشون رو. تنها کاری که میکنه مسئله رو امنیتی میکنه، یه در میگیره، قدرت داره و سعی میکنه که سرکوب بکنه. به این دلیله که خیلی مهم و حرفی که دکتر سعیدی الان زدن، یک برنامه ریزی درستی داشته باشه. ببینین اگر ما گروه بخوایم بیایم اعتصاب بکنیم و اعتراض بکنیم به جایی نمیرسیم. این حکومت از پس همه برمیاد، ولی وقتی که همه دست به دست هم بدیم، یه برنامه متشکلی داشته باشیم، اون موقع دیگه حکومت نمیتونه بیاد با 95 میلیون به اصطلاح مبارزه بکنه. اما وقتی اگه همه دست به دست هم بدیم، دیگه این مسئله کلی میشه. نمیتونن برای 95 میلیون 90 میلیون بیان به اصطلاح سرکوب بکنن. این راز موفقیت خواهد بود که اگه همه دست به دست هم بدیم و این کار رو انجام بدیم. چیزی که مهمه الان این کامیونداران عزیز و شریف ما، میدونیم که اعتصاب ساده نیستش، اعتصاب خرج داره، اعتصاب تمام زندگی اینا اومده الان تحت تاثیر قرار گرفته، خانواده هاشون دارن به اصطلاح زجر میکشن به خاطر اینکه اینا نه پولی میتونن بیارن. ممکنه یه عدهشون یه مقداری ذخیره داشته باشن ولی ذخیره ها از بین میره. بنابراین دارن برای مردم ایران دارن سکریفایس میکنن، از خودگذشتگی انجام میدن و اینو مردم باید متوجه باشن. علتی که این کارو میکنن میخوان اون زجری که در 46 سال گذشته برای مردم اومده و به اینجا رسیده حل کنن. خب این حل رو باید همه دست به دست هم بدیم. اون گروهی که نشستن و فقط میگن که خب من الان هیچ اشکالی ندارم، اشکال برای تو هم میاد فردا، پس فردا برای تو هم میاد. اون موقع اگه تو الان کمک نکنی فردا کسی به تو کمک نمیکنه و اون نتیجه‌ای که ما میبریم در مملکت ویرانی مملکت هستش که همین داره ادامه پیدا میکنه. مهمترین گروهی که من واقعا گلایه ازشون دارم گروه دانشجویان هستش. دانشجویان همیشه در تمام مسائل پیش قدم بودن در مورد اعتراضات. چطور شده که حالا این دفعه هیچ گونه حمایت نکردن؟ ما هیچ صدایی از هیچ دانشگاه یا دانشجویی نشنیدیم. البته من میدونم که در مورد به اصطلاح دوران آپرایزینگ مهسا حکومت حسابی دانشگاه ها رو معلوم خیلی ها رو از دانشجویان رو اخراج کرد، استادان رو اخراج کرد، دانشجویان که دانشجو نبودن آوردن در دانشگاه ها، سیستم رو امنیتی کردن، خیلی ها رو زندان کردن. اینا رو ما میدونیم، ولی هنوزم هستن کسانی که دانشجوی واقعی هستن. من امیدوارم اینا این غیرت و این شرافت رو داشته باشن که الان به خاطر مسائل اختلافات فکری نیان دست رو هم بذارن، بگن که این مسئله چون کامیوندارا بودن و از طرف شاهزاده حمایت شده ما حمایت نمی کنیم. تمام این مسائل رو ما بذاریم کنار. مسئله مهمتری در کاره. مسئله عقیده من و عقیده شما در کار نیست. مسئله مهم مسئله آینده مملکته. ما همه باید دست به دست هم بدیم و مردم از دانشجویان انتظار دارن که اونا بپیوندن و گروه های دیگه همه ساپورت بکنن تا هر چه زودتر به نتیجه برسیم و الا طولانی خواهد شد و حکومت دوباره موفق خواهد شد مثل بقیه اعتراضات که انجام شده. دقیقاً. امیدواریم که دانشجوها همیشه پیشرو بودن. امیدواریم که دانشجویان جوان ما این گام را هم حمایت بکنن و این اعتراضات را به جای برسونن که حکومت به زانو در بیاد. در همین رابطه ما بیانیه‌های مختلفی از احزاب و گروه‌های مختلف داشتیم که یه بیانیه هم که انجمن ملی سلامت رازی که ما 3 نفرم عضوی از آن هستیم بیرون داده که من اینو برای بینندگان میخونم. بیانیه حمایت انجمن ملی سلامت رازی از اعتصابات کامیونداران و سایر اقشار مردم ایران. انجمن ملی سلامت رازی حمایت کامل خود را از اعتصابات کامیونداران شریف و دیگر اقشار زحمتکش مردم ایران در روزهای اخیر اعلامی دارد. ما ضمن قدردانی از پایداری و مقاومت شما عزیزان در این 1 هفته گذشته باور داریم که حرکت شما الگویی شایسته برای سایر گروه‌های کارگری و کارمندان و فعالان صنفی در سراسر کشور است. اعتصابات سراسری
ابزاری مؤثر و مسالمت آمیز برای بیان خواسته های به حق مردم و عبور از وضع موجود است. تا زمانی که این حکومت سرکوبگر و غیر پاسخگو بر سر کار است، نه رفاه اقتصادی، نه سلامت پایدار و نه کیفیت زندگی مطلوب برای مردم ایران ممکن نخواهد بود. انجمن ملی سلامت رازی به عنوان نهادی متعهد به سلامت جسم و روان جامعه بر این باور است که تحقق یک جامعه سالم تنها از مسیر گذار از این حکومت سرکوبگر و غیر انسانی میسر می باشد. با آرزوی پیروزی و سربلندی تمام مردم شریف ایران و همراهی روزافزون اقشار مختلف در این خیزش مردمی. ببینید بینندگان عزیز، همونجوری که دکتر امیری به خوبی اشاره کردن، حمایت دانشجویان و سایر اقشار مردم و گروه ها و رشته های صنفی و سایر مردم خیلی حائز اهمیته که متاسفانه چیزی که تا به حال شاهدش بودیم، یه سری فقط فیلم میگیرن، کلیپ میگیرن از این جاده ها و میگن اینجا کامیون نیست، اینجا کامیون نیست، یه درودی هم میفرستن. این درسته، این خوب اطلاع رسانی میشه، ولی شماها هم مثل راننده اسنپ ها، شما هم مثل راننده نیسان ها، ببینید یکی از زحمت کشترین قشر جامعه ما اومده با درآمد خیلی پایینی که دارن روزی زن و بچه‌شو بریده و کامیون نیسان و اسنپشو گذاشته کنار خیابون وایستاده، میگه من حق و حقوقمو میخوام. شمای دکتر، شمای وکیل، شمای مهندس، شمای دانشجو، شمای معلم، شمای پرستار، صدای شماها کجاست؟ رشته های پزشکی چرا ساکت هستین؟ هموطنان عزیز، همکاران عزیز، مگه کم حق و حقوق شما پایمال شده؟ مگر کم همکاران شما کشته شدن، شکنجه شدن، اسیر شدن، زندانی شدن و نامعلوم و بعدش هم بیخبر جنازه تحویل داده شده یا نشده؟ پس شماها هم به گرفتن دوتا فیلم و کلیپ اکتفا نکنید. دکتر سعیدی، شما به مسئله سازماندهی این اعتراضات شروع کردید. در این مورد یکم بشکافید مسئله رو، در این شرایطی که تفرقه بین اپوزیسیون هست و یه سری گروه ها هر کی ساز خودش رو میزنه به قول معروف، ما چجوری میتونیم حداقل سازماندهی داشته باشیم که مردم ما بتونن این اعتراضات رو گسترده تر بکنن و رژیم رو به زانو در بیارن؟ مسئله اصلی ایجاد سازماندگی مسئله این هست که ما بیایم روی مشترکات خودمون تاکید کنیم و این باعث همبستگی بشه. متاسفانه ما شاهد هستیم گروه‌های مخالف چه در داخل چه در خارج بیشتر روی یک ایدئولوژی خاصی دارن تاکید میکنن و میخوان اون ایدئولوژی رو پیش ببرن. اگه با بیایم روی مشترکات خودمون تاکید کنیم که مسئله اصلیش مسئله ایران هست که ما باید به فکر ایران باشیم در این لحظه مهم تاریخی، نه به فکر ایدئولوژی خودمون و رو مشترکاتمون تایید کنیم، این میتونه یک واقعا فصل الختامی باشه برای اینکه گروه‌های مختلف با ایدئولوژی‌های مختلف، اهداف مختلف، برنامه‌های مختلف بیان زیر یه چتر قرار بگیرن و اون چتر همونجوری گفتم مسئله ایران هست که ما الان باید این مسائل رو بذاریم کنار و بیشتر به ایران و آینده ایران فکر کنیم. در یک ایران آزاد اون وقت فرصت هست که هر کسی بتونه ایدئولوژی خودش رو مطرح کنه و این به نظر من اولین قدمی هست که بتونیم برداریم و من خوشحالم که اینجا ببینم اعلام کنم که شاهزاده رضا پهلوی در این زمینه قدم‌های خوبی برداشته و اومده یک اصولی رو بیان کرده و ابراز کرده که هر کسی به این اصول چهارگانه که شامل این هست اعتقاد به تمامیت ارضی ایران، اعتقاد به سکولاریسم، اعتقاد به جدای دین از سیاست و اعتقاد به دموکراسی و بیانیه حقوق بشر، هر کی به این اصول پایبند هست ما حاضرین باهاش همکاری بکنیم و ما شاهد بودیم که در این چند ماه گذشته واقعا اتفاقات خیلی خوبی افتاد. در مونیخ گروه‌های مختلفی به این گروه پیوستن که تحت عنوان ائتلاف مشتاقان هست و در امریکا ما شاهد بودیم که گروه‌های مختلفی در لس آنجلس به این ائتلاف پیوستن و در هفته‌های آینده که برنامه دیگه در بروکسل هست و فکر کنم این میتونه یک پلتفرم خیلی خوبی باشه. گروه‌های مختلف با عقاید مختلف زیر این چارچوب مشخص بتونن با هم همکاری کنن و سازماندهی کنن و برنامه‌ریزی کنن مبارزات رو و از جمله این اعتصابات رو که واقعا اعتراضات و اعتصابات به صورت یک جزایر پراکنده نباشه که حکومت بتونه اونها رو سرکوب کنه. اگه اینا به هم بپیوندن اون وقت یک نیروی عظیمی ایجاد خواهد شد که مقابله باهاش بسیار مشکل خواهد. درود بر شما. البته اینو همه میدونیم که یکی از شاخه‌های اصلی اقتصاد و مسائل اجتماعی کشور الان تحت فشاره، چرا که کامیونداران
در واقع هر گوشه ای از شرایط روزانه زندگی مردم رو نگاه کنیم یک جایی برمیگرده به کامیونداران. در واقع این حالت زنجیره‌ای داره که فردا دارو کم پیدا میشه، فردا آرد و غلات کم میشه، فردا مواد غذایی کمیاب میشه، واردات صادرات دچار مشکل میشه. یعنی وقتی کامیوندارا حساب کردن تمام چرخه اقتصادی کشور دچار مشکل خواهد شد و الان خوشبختانه اینقدر طول کشیده خود به خود مردم تحت تاثیر قرار میگیرن. یعنی اصلا وقتی به ریشه این موضوع نگاه میکنی، این اگه ادامه پیدا بکنه تمام مشکل شاخه‌های اقتصاد کشور رو تحت فشار قرار میده. دکتر امیری، در رابطه با اینکه این اعتصابات چه تأثیرات دیگه روی سایر گروه‌های اجتماعی و زندگی مردم میذاره، نظرتون چیه؟ من قبل از اینکه به اون سوال شما جواب بدم میخوام بگم که این مسئله حمایت از اعتصاب کامیونداران مسئله بسیار بسیار مهمیه. اونایی که در این بحران زمانی حمایت نکنن به خاطر همون حرفی که دکتر سعیدی زدن، به خاطر اختلاف عقیده و اختلاف ایدئولوژی، اینا به مملکت دارن خیانت میکنن. الان بهترین نقطه هستش که با حمایت از کامیونداران ما بتونیم این حکومت ظالم رو به زانو در بیاریم. برای اینکه همونطور که شما گفتین مسئله زنجیره‌ای کار کامیونداران بسیار بسیار با ارزشه. همه چی تحت تاثیر قرار خواهد گرفت، اقتصاد، سلامت، همه چی تحت تاثیر قرار خواهد گرفت به شرطی که کمک بکنیم. ولی اگه ما کمک نکنیم به خاطر که بنده فکر میکنم که اختلاف عقیده دارم با اون کسی که داره این کار انجام میده، این مملکتی که داره ضرر میبینه. نه اینکه شما فکر کنین که بنده الان حمایت نمیکنم چون عقیده من نیست، فردا هم که شما بخواین بیاین یه ایده بدین کسی از شما حمایت نمیکنه. اینو باید یاد بگیریم. 46 سال با زور بر مملکت ما حکومت کردن و جنایت کردن. برای اینکه تک تک یه حرفی زدیم از همدیگه حمایت نکردیم. تنها راه پیروزی اتحاده. اتحاد اتحاد اتحاد. ما باید تمام مسائل کوچیک رو بذاریم کنار. مسئله مهم همونطور که دکتر سعیدی هم گفتن مسئله ایرانه. ما اگه میخوایم ایران رو پس بگیریم از یه عده‌ای که افکار قرون وسطایی داشتن و میبینیم که چه جنایت هایی میکنن، همون جنایت هایی که داشتن اینا ایراد میگرفتن در شروع کارشون که چرا اینطوری مملکت. شما که مملکت رو 100 درجه بدتر کردین، شکنجه ها بیشتر شد، کشتار ها بیشتر شد، آزادی مطبوعات از بین رفت. الان حتی اعلام میکنن که شما حق ندارین یک ویدیویی از این مراسم پخش بکنین که مردم آگاه بشن. مردم آگاه هستن، اینا کلشونو کردن زیر برف، فکر کنم مردم نمیدونن. مردم همه چیزو میدونن، منتها مردم باید بیشتر اتحاد داشته باشن. علت پیروزی فقط و فقط در اتحاد هستش. من خواهش دارم که همه مردم بیدار بشن و این اتحاد و این حمایت رو از کامیوندارا انجام بدن. از نظر مالی، از نظر فکری، از هر نظری ما باید اینا رو ساپورت بکنیم. اگه ساپورت نکنیم اینا هم با تمام قدرتی که دارن، حکومت الان اومده ماشینای ارتش و ماشینای سپاه رو شروع کرده که بخواد بیا جایگزین اینا بکنه بلکه مسئله رو حل بکنه. نمیتونه این کارو بکنه و اینو مطمئن باشین که چنان روی تمام اصول زندگی ما اثر خواهد گذاشت. بهداشت ما، سلامت ما، همونطور که شما گفتین، فردا روزی که دارویی از یک محل به محل دیگه، از کارخونه به داروخانه، از داروخانه به بیمار نمیرسه. خب مردم مریض میشن، مردم احتیاج دارن. وقتی احتیاج دارن باید اینا انجام بشه. نمیکنن این کارا رو. باید ما ساپورت بکنیم که زودتر این به نتیجه برسه. نباید صبر کنیم 3 ماه 4 ماه طول بکشه. باید در 1 هفته 2 هفته حکومت به زانو در بیاریم و تنها راه به زانو در آوردن اتحاد هستش. و در واقع شروع اعتصابات سایر اقشار و گروه ها. دکتر سعیدی، ما داریم به پایان برنامه میرسیم. در 1-2 دقیقه کادر درمان در این وسط میتونه چه کمک‌هایی بکنه، چه کارهایی میتونن بکنن؟ ببینید کادر درمان خب بالاخره چون در جامعه خیلی نفوذ داره و مورد اعتماد مردم هست، میتونه خیلی به
گسترش این اعتراضات و اعتصابات کمک بکنه. نمیدونم شما سرشماری اخیری که شده بود، یه نظرسنجی که شده بود در ایران، یکی از بالاترین قشرهایی که مردم به اون اعتماد دارن قشر پزشکی و کادر درمان هست و اونا هم میتونن با برنامه‌ریزی و سازماندهی به این اعتصابات بپیوندن. همجوری که در طول تاریخ ما دیدیم که همیشه کادر درمان در این زمینه پیش قدم بوده. با مثال یکی از اولین گروه‌هایی که بعد از انقلاب به سرکوب و استبداد اعتراض کرد گروه پزشکان بودن که سرکوب شدن و فکر کنم الان هم میتونه این نقش رو بازی بکنه، ولی خب لزومش اینه که کادر درمان هم اول خودش رو یک سازماندهی به خودش بده، یه برنامه‌ریزی داشته باشه که بتونه این مسائل رو به مردم منتقل کنه و با توجه به اعتمادی که در میان اقشار مردم داره، من فکر کنم میتونه نقش خیلی مهمی رو ایفا بکنه. درود بر شما. یکی از مشکلاتی که در همه اقشار مختلف و صنف‌های مختلف داریم اینه که معمولا اینجور مسائل و انجمن‌ها و اینجور گروه‌ها استارتشو میزنن، شروع میکنن، ولی متاسفانه رئیس تمام انجمن‌ها همه اینجور جاها یه سری بسیجی و کارگزاران رژیم هستن که امیدواریم فعالین سیاسی در کادر درمان هم بتونن به این اعتراضات و اعتصابات کمک بکنن و گروه ها رو تشکیل بدن و حق حقوق مردم رو از کنارش به سادگی نگذرن، چرا که همینجوری که اشاره شد همه مردم از این مشکلات رنج میبرن. دکتر امیری، در پایان آیا نکته‌ای هست که بخواین بفرمایید برای بینندگان؟ بله، من در مورد اعتصاب کادر درمان میخوام مردم یه دفعه اشتباه نفهمن. اعتصاب کادر درمان با بقیه اعتصابا فرق میکنه. ما هرگز جان یک بیمار رو در خطر نمیندازیم، یعنی با اینکه اعتصاب میکنیم کارای غیر ضروری رو اعتصاب میکنیم. هرگز بیماری که به کار اورژانس احتیاج داره ما هرگز اونو به اصطلاح کامپرومایز نمی‌کنیم یا بگیم نمی‌بینیم به ما رو. بنابراین اعتصاب کادر درمان با بقیه اعتصابات کاملا فرق میکنه. اینو مردم اشتباه فکر نکنن که فکر کنن پزشکان ما داریم بهشون بگیم که اعتصاب بکنید و دیگه مریض نبینید. به هیچ وجه اینطوری نیست. ما اتیک پزشکی داریم، میدونیم چه جوری باید انجام بشه. همونطور که دکتر سعیدی گفتن باید ارگانایز بشه، باید بلا فاصله بیاییم بدیم و حتما این کارو بکنیم. ماها قسمت مهمی از اجتماع هستیم، باید این کارو بکنیم. دانشگاهی‌ها، معلما، پرستارا، تمام یک هفته 2 هفته اگه همه دست به دست هم بدن حکومت از بین میره. اینو مطمئن باش. در رابطه با پیغام من هستش. درود بر شما. در رابطه با اعتصابات کادر درمان قبلا هم شده پرستاران در ساعت‌های خاصی در شرایط خاصی اعتصاب میکنن که هیچ ضرری به هیچ بیماری رسیده نشه. خب دکتر سعیدی، نکته در پایان شما دارید؟ در خدمتتونم. نکته که من میخواستم بگم همون نکته است که دوستان دیگه به ویژه دکتر امیرم اشاره کردن، شما هم اشاره کردیم، مسئله همین همبستگی و اتحاد هست که ما بتونیم همه با هم در برای اون که چطور فکر میکنیم و چه اهدافی داریم در کنار هم قرار بگیریم و بتونیم اعتصابات رو و این اعتراضات رو به پیش ببریم. با سپاس از شما. امیدوارم که مردم شریف ایران از حق و حقوق خودشون به سادگی نگذرند. اگه واقعا همچین شرایطی در هر کشور دیگه‌ای در دنیا اتفاق افتاده بود، حتی 1 ساعت هم کسی سکوت نمی‌کرد. ماها که بیرونیم دوستان نمیدونید بیشتر از شما استرس داریم، چرا که تفاوت‌ها رو می‌بینیم و می‌بینیم برفرض در یک کشور اروپایی به خاطر یک مسئله خیلی جزئی با یه اعتراضات گسترده چجوری حکومت‌ها عقب میکشن و به مردم گوش میدن، ولی در کشور ما چون از همون ابتدا اعتراضات خیلی ضعیف بوده، انجمن‌ها نداشتیم، احزاب نداشتیم و هماهنگی و سازماندهی کمتر داشتیم، متاسفانه حکومت پررو شده، ولی مردم ما نشون دادن در کل تاریخ ایران که میتونن و این بار هم بدون تردید موفق خواهند شد. خب در اینجا به اتفاق مهمانان عزیز دکتر رضا سعیدی و دکتر حسین شکوه امیری با شما بینندگان عزیز خداحافظی میکنیم تا برنامه بعد و هفته بعد. شب و روز خوش. خدا نگهدار.